سواری هر بس بیاد، هر بس سواری بیاد. بدا بیا عرش کردیم آداب تو چی می‌خوری؟ هر چی می‌خوای. پیتزا اینجا. فقط 330 فقط 330 راجع ما داره حواله دار اینجوری هم یقه هفت هست زخیل برس سراجه، برس سراجه، چوبا واراجه، نفتم واراجه، 360. یه دونه بده آقا از اینا یه دونه داری؟ چنده یه دونه نام بده یا خانم تلیت تازه تلیت تازه آبنر تازه بابا اینر تبی بابا أنا رتبي وأنا رتازر قیمت تولید ها خانم بیا مستقیم از تولید کنندش میخرید 400 همه مدل
مانتو پالتو بالانی طبقه بالا خانم پالتو طبقه بالا مانتو پالتو بالانی طبقه بالا خانم پالتو طبقه بالا بفهم مانتو پالتو بالانی طبقه بالا خانم پالتو طبقه بالا مانتو پالتو بالانی طبقه بالا خانم پالتو طبقه بالا مانتو پالتو بالانی طبقه بالا ولکامش بیا 55 56 51 بفرمایید خانم. بله بفرمایید تست کنید. بفرمایید تست کنید. خب به من چه میگه؟ چیزی به من داده. آره چون من واقعا شام چیزی نمیدونم.
Birin yaddan çıxarsan narahat olur. Mən onda gördüm nə qədər bir soruda. خب مجردی میرن بیرون خانم میره بیرون همینو میخوام بدم پیدا کردم اینو من برم اونجا. بعد مثلا این کلیپسا که دو گذاشت خلاصه این اومد وایساد به هم میخوری قشنگ میپری